چقدر بزدلی تو. یکی اومده خونه دزدی، بازم داری میترسی؟ نه ولش نمی کنم. گوش تو دزدی؟ من شبیه دزدم مگه؟ بله مگه دزد رو سر شاخ داره. پنکه رو داشتی میبردی؟ آره پنکه؟ نه من دزد نیستم. همه ی دزدا همینو میگن که من دزد نیستم. وقتی که کلانتری یا کتک بخورن بعد میفهمن. فهمیدی یا نه؟ چرا داری نزدیکم میشی؟ خدا اگه پلیس دختر خوشگلی مثل شما باشه از خودم برم کلانتری قلبمو درارم تقدیمش کنم. میخوای بزنمت؟ چی چرا؟ چی شده؟ تو که بیکار وایستادی. بچه رو بگیر دیگه. ای بابا اینقدر بغلش کردم دستم افتاد. چه جور عمویی هستی؟ عموی مهربون. پنکه رو انداختی؟ اینو داشتم باشه ولش کن. میخوام تمنا رو ببینم. میدونی چیه؟ از دیشب ذوق دیدن تو دارم. کارای خونه رو زود تموم کردم و راه افتادم. حالا بیا با قدم. اینو دیدیش؟ چقدر خوشگله. دقیقاً عین منه نه؟ اصلاً. بقیه کجا رفتن؟ ترلن رفته دانشگاه. ببخشید تارا رفته دانشگاه. زنمو هم که خونه نیست. بیا تا خیر. ببخشید منم بیام.